توی 17 نوامبر سال 1957 پلیس وارد خونه شخصی میشه که مظنون به یک فقره قتل بوده. وقتی که پلیس ها وارد اون خونه میشن و اونجا رو بررسی میکنن، متوجه چیز وحشتناکی میشن. اونها متوجه میشن که کل اقلام و دکوراسیون خونه از پوست انسانها ساخته شده. خونه‌ای که مثل پرونده قبلی یکی دیگه از الهام‌های فیلم سکوت بره هاست. توی این اپیزود از دارکنس تیوی میریم سراغ پرونده ادگین که یکی از معروفترین و سینمایی ترین پرونده های دنیاست. من حسینم و توی هفته سعی میکنم 2 تا پرونده واقعی رو با تمام جزئیات براتون بازگو کنم. پس اگر تو هم مثل من به این ژانر علاقه داری، دکمه سابسکرایب رو بزن که یه حمایت و دلگرمی بزرگی از منه. ممنون. برخلاف همه پرونده هامون این بار میخوایم پرونده رو از پدر و مادر ادگین شروع کنیم. فکر میکنم که داستان باید از اینجا شروع بشه، یعنی آگوستا و جورج. آگوستا یه زن خشک بود با یه چهره خشن. اون جوری تربیت شده بود که قوانین سختگیرانه‌ای برای خودش داشت، قوانینی که از شاخه‌های افراطی مذهبی میومد. میشه گفت این ریشه تربیتی آگوستا از پدرش میومد، چون اون قوانین مذهبی رو با کتک زدن آگوستا بهش تحمیل کرده بود. جورج هم که قراره توی آینده پدر اد باشه، از همون جوونیش خانواده خودش رو از دست داده بود. خانواده جورج توی رودخونه میسیسیپی غرق شده بودن. خودش هم یه خونه ثابتی نداشت و دائما شغل‌های مختلف رو عوض می‌کرد. یه مدت نجار بود، یه مدت توی راه آهن بود و یه مدت هم دباغی می‌کرد، یعنی پوست حیوانات رو جدا می‌کرد و ازشون چرم درست می‌کرد. علت این که جورج نمیتونست یه شغل ثابتی داشته باشه اینه که اون عاشق نوشیدن بود. اون اعتیاد شدیدی به الکل داشت و هر پولی که در می آورد رو خرج نوشیدنی‌های الکلی میکرد. توی همین زمان و توی همین دوران بود که آگوستا و جورج هم با هم آشنا میشن و بلافاصله ازدواج میکنن. بعد از ازدواج این 2 نفر، همسایه ها میگفتن که آگوستا دائما به جورج توهین میکرده. بهش میگفته تو نمیتونی یه شغل ثابت داشته باشی، تو نمیتونی هیچ پولی در بیاری. از اون طرف هم وقتی که جورج مس میکرده، جرأت اینو پیدا میکرده که تو روی همسر خودش وایس و اونو کتک بزنه. و گفته میشه که بعد از کتک زدن جورج، آگوستا به حالت سجده در میومده و میگفته خدایا زودتر همسر منو بکش، زودتر همسر منو از بین ببر. اما آگوستا با این وضعیت بدی که توی رابطه زناشوییش داشته، علاقه خیلی زیادی هم به بچه‌دار شدن داشت و علاقه زیادی داشته که خانواده خودش رو بزرگتر کنه. بنابراین توی ژانویه سال 1901 اولین فرزند آگوستا و جورج به اسم هنری به دنیا میاد و 5 سال بعدش، یعنی توی سال 1906، دومین فرزندشون به اسم ادگین که پرونده ما هم راجع به اونه به دنیا میاد. اد و برادرش چون توی شهر لوکوراس به دنیا اومده بودن و اونجا یه منطقه جنگلی بود، از همون بچگی شکار کردن و کندن پوست حیوانات رو یاد گرفته بودن. خب داستان ما داره توی هولوش سال 1906 میچرخه. توی اون دوران مردم برای به دست آوردن غذا و برای بقای خودشون قدم اولشون شکار کردن بوده و طبیعتاً اد و هنری هم از همون بچگی به نحو احسن شکار کردن رو یاد گرفته بودن. بعد یه مدت پدر اد، جورج، وقتی میبینه نمیتونه یه شغل ثابتی داشته باشه، تصمیم میگیره یه مغازه باز کنه. توی اون دوران آگوستا هم خیلی از جورج متنفر شده بود و دائما بهش میگفت تو نمیتونی یه شغل ثابت داشته باشی، نمیتونی خانواده رو ساپورت کنی. و الان که یه مغازه زده بود، میشه گفت یک کمی وضعیت خانواده بهتر شده بود. اما یه مدت بعد، یعنی توی سال 1915، وقتی که ادگین 9 ساله شده، آگوستا جورج رو مجبور میکنه که مغازه خودش رو بفروشه و از لوکوراس نقل مکان کنن به یه شهر کوچیک‌تر. دلیل آگوستا هم برای این جابجایی این بوده که میگفته لوکوراس یه شهر نسبتاً بزرگ، مردم با عقاید و سبک زندگیشون دارن بچه‌های منو خراب میکنن. من میخوام بچه‌هامو ببرم یه شهر کوچیک‌تر تا کسی نتونه روشون تأثیر بذاره و من فقط روشون تأثیر بذارم. همونطور که میدونیم آگوستا
فوق‌العاده مذهبی و کنترلگره و تمام تصمیمات خانواده رو هم آگوستا میگرفته. بعد از این تصمیم خانواده نقل مکان میکنن به یه شهر کوچیک به اسم پلینفیلد توی ویسکانسن. میرن به یه مزرعه‌ای که 155 هکتار بود. اونقدر این مزرعه بزرگ بود که دور و برشون هیچ خونه و هیچ همسایه‌ای نبود. آگوستا هم از این فرصت سوء استفاده میکنه. اون خانواده رو کاملا منزوی میکنه. دیگه با کسی رفت آمدی نداشتن، هیچ مهمونی خونهشون نمیومد و کل خانواده با کسی هیچ معاشرتی نداشتن. تنها ارتباط انسانی اد و برادرش هنری هم فقط با آگوستا مادرشون بوده. حتی توی خونه و مزرعهشون برق نداشتن، لوله کشی نداشتن و همیشه اونجا تاریک بوده، جوری که مردم شهر نقل قول میکنن اگر یک خونه نفرین شده توی شهر باشه اونم خونه خانواده ادگینه. بعد از ورود خانواده به مزرعه و قطع ارتباطشون با مردم، آگوستا شروع میکنه بچه‌هاشو با روش خودش تربیت کردن. همونطور که قبلتر گفتم آگوستا خیلی افراطی مذهبی بود. اون اعتقاد داشت به دین لوتری که یکی از شاخه‌های دین مسیحیته و هر روز بچه‌ها رو میشونده و 2 تا بخش از انجیل که خیلی هم روش اصرار داشته رو براشون میخونده. یکی از اون بخش‌ها راجع به عواقب گناه کردن و عذاب سخت و انتقامی که خداوند از گناهکار میگیره بوده و بخش دومم از آخرین کتاب مسیحیان میومده که راجع به آخرالزمان و مرگ و قتل و عذاب الهیه. آگوستا هر روز این 2 تا بخش انجیل رو برای بچه‌های خودش دیکته میکرد و دائما بهشون میگفت دنیا پر از شر و آدم‌های بده، شما باید از آدم‌ها دوری کنید تا روتون تأثیری نذاره. و دائما میگفته دنیا فانیه، همه قراره بمیرن، جوری که اد و هنری وقتی یه آدمی از بغلشون رد میشده میترسیدن و احساس خطر میکردن. اونا میگفتن که الانه که عذاب الهی سراغمون بیاد. آگوستا به غیر از دیکته کردن مسائل مذهبی خیلی هم زن ستیز بوده. اون یه سری عقاید وحشتناکی راجع به زنها داشته. اون معتقد بود که رابطه جنسی قبل از ازدواج یه گناه نابخشودنیه و حتی بعد از ازدواج هم رابطه جنسی وظیفه زنه. حتی اگر شوهرش بدترین رفتارها رو با اون زن انجام بده وظیفه زنه که رابطه جنسی برقرار کنه. حتی خود آگوستا هم از رابطه جنسی متنفر بوده و ما هم میدونیم که از جورج هم متنفره، ولی چون که اعتقاد داشته رابطه جنسی وظیفه زنه اون کار رو انجام میداده و همینم باعث میشده چندین برابر از جورج متنفر بشه. بچه بدترین و وحشتناکترین عقیده‌ای که آگوستا توی سر ادگین و برادرش هنری میکنه اینه که میگفته همه زنهای دنیا هرزن، حتی اونایی که تازه به دنیا اومدن، و همه زنها فاحشن به غیر از من. خودش رو هم از بقیه زنها جدا میدونسته، میگفته همه بدن و فقط منم که توی دنیا خوبم. بعد از یه مدتی که میگذره و اد و هنری بزرگتر میشن و باید به مدرسه برن، آگوستا فقط بهشون اجازه میده که برن مدرسه و یه راست برگردن خونه. اونا حق نداشتن که با کسی توی راه حرف بزنن. حتی اگر آگوستا متوجه میشده که اد توی مدرسه سعی کرده با کسی حرف بزنه یا دوست بشه اون رو تنبیه میکرد. اد فقط اجازه داشت بره مدرسه و سری برگرده خونه و تو کارهای مزرعه کمک کنه و چیز باور نکردنی اینه که این تربیت و این سختگیری باعث شده بود که اد وابسته مادرش بشه و آگوستا هم به آرزوش برسه. اون همیشه آرزو داشت که بچه‌هاش فقط مال اون باشن و این تربیت داشت روی اد جواب میداد. به گفته خود اد مادرش اولین عشقش و بهترین دوستشه، به حدی که از اون یه بت ساخته بود و اون رو خدای خودش میدونست. یه مدتی میگذره و در نهایت اد توی 14 سالگیش ترک تحصیل میکنه و دیگه کل تایمش رو کنار مادرش میگذرونه. چند سالی از این طرز زندگی خانواده میگذره تا اینکه توی آوریل سال 1940 جورج یعنی پدر ادگین میمیره. علت مرگش هم نارسایی قلبی بوده که احتمالاً به مصرف زیاد الکلش برمیگشته. بنابراین اد و هنری مجبور میشن برای تأمین خانواده توی شهر یه کاری برای خودشون پیدا کنن. اونا اکثرا کارگری میکردن و مردم شهر هم اد و هنری رو آدم صادق و سخت کوشی میدونستن. با اینکه اون خانواده عجیبی بودن ولی اد و هنری برای کسی آزاری نداشتن. اد حتی توی اون دوران سعی میکنه با جنس مخالف رابطه احساسی شروع کنه اما موفق نبوده چون هیچ مهارت اجتماعی نداشته. اون نمیتونسته با مردم ارتباط برقرار کنه چه برسه به جنس مخالف.
اد حتی به خاطر عقایدی که آگوستا مادرش توی سرش کرده بود میترسید این قضیه رو توی خونه مطرح کنه و یواشکی میرفت و مجله هایی که عکس های زنها رو چاپ میکرد و جمع میکرد میبرد توی مزرعه و پنهانی اونها رو تماشا میکرد. ولی هنری داستانش با اد کلا فرق میکرده. حرفای مادرشون روی هنری تأثیری نذاشته بود. وقتی که اون 43 ساله میشه با یه زن مطلقه وارد رابطه میشه که یه بچه هم داشته و وقتی که رابطهشون جدی‌تر میشه تصمیم داشته که مزرعه رو ترک کنه و بره خونه دوست دختر جدیدش رو با اون زندگی کنه. اما همیشه نگران اد بوده. اون میدونسته که اگر بره اد و آگوستا توی خونه تنها میشن و اون میدونسته که آگوستا چقدر میتونه برای برادر کوچیکترش خطرناک باشه. حتی هنری خیلی از آگوستا ناراحت بوده. وقتی که هنری بزرگتر شده بود متوجه شده بود که کاری که مادرش با اونها کرده یه جوری کودک آزاری حساب میشه و هنری همیشه پشت آگوستا حرف میزد، مخصوصا جلوی ادگین. ولی اد همیشه از این قضیه ناراحت میشد و به هنری اعتراض میکرد، میگفت چرا داری پشت مادرمون همچین حرفهایی میزنی؟ این حرفا رو راجع به هنری گفتم که برسیم به 16 می 1944، روزی که اد داشته یه سری گیاهای هرز رو توی مزرعه میسوزونده و آتیش از کنترلش خارج میشه و بزرگ و بزرگتر میشه، جوری که آتش نشانها از توی شهر داشتن آتش سوزی رو میدیدن. آتش نشانها به سرعت خودشون رو میرسونن به مزرعه و خاموش کردن اون آتیش تا غروب طول میکشه. اما بعد از اینکه آتش سوزی تموم میشه اد میره پیش پلیس و میگه که برادرم هنری گم شده. پلیس میگه که جاهای مهم مزرعه رو چک کردی، ولی اد جوابی نمیده، فقط میگه که برادرم گم شده. از اونجایی که گفته بودم مزرعه ادگینینا نه چراغ داشته نه لوله کشی، پلیس ها با فانوس میان و شبونه مزرعه رو میگردن، اما اونقدر اونجا تاریک بوده که پلیس ها به هیچ نتیجه‌ای نمیرسیدن. توی همین حین بوده که یهو اد میاد پیش پلیس ها و میگه بذارید من راهنماییتون کنم و ببرم جاهای مهم مزرعه رو نشون بدم و پلیس ها رو دقیقاً میبره بالا سر هنری برادرش، در صورتی که گفته بود من از برادرم خبر ندارم و نمیدونم کجاست. هنری رو به صورت روی زمین افتاده بود و کشته شده بود و هیچ علائم سوختگی روی بدن هنری وجود نداشت. پلیس ها بعد از اینکه جسد هنری رو پیدا میکنن نه اونو کالبد شکافی میکنن و نه تحقیقی میکنن و نه از اد بازجویی میکنن و توی گواهی مرگش هم مینویسن علت مرگ خفگی از دود آتش سوزی بوده. چیز عجیب و جالب اینه که توی مراسم خاکسپاری هنری اد برمیگرده به یکی میگه که اگر هنری زنده میموند باعث سرفکندگی خانواده میشد. همه این اتفاقات نشون میده که انگار اد برادر خودش هنری رو کشته بود به خاطر اون عقایدی که آگوستا مادرش توی سر اد کرده بود و اون هنری رو گناهکار و کافر میدونسته. حتی یه تئوری تا الان وجود داره که میگن اد به سر هنری ضربه زده و اون آتش سوزی رو ساختگی درست کرده تا رد گم کنه، چون بعدها اعلام میشه که روی سر هنری علائم کبودی وجود داشته. ولی خلاصه که پلیس هیچ تحقیقی نمیکنه و علت مرگ هنری رو هم خفگی از آتش سوزی اعلام میکنه. اد بعد از مرگ برادرش خیلی خوشحال به نظر میرسیده. اون به خودش میگفته که الان دیگه آگوستا مادرم فقط برای منه، تا اینکه 1 سال بعد آگوستا هم سکته میکنه و نیمه فلج میشه. اد کل زندگیش رو کنار میذاره تا از مادرش نگهداری کنه. آگوستا هم توی اون لحظات که روی تخت افتاده بوده فقط داشته به اد زخم زبون میزده، میگفته تو ضعیفی، تو بعد از من نمیتونی زنده بمونی و زندگی کنی. و اد هم توی اون لحظات فقط از آگوستا نگهداری میکرد و ازش پرستاری میکرده، تا اینکه در نهایت توی سال 1945 آگوستا توی سن 47 سالگیش فوت میکنه. بچه‌ها وقتی که آگوستا میمیره اد 39 سالش بوده و مرگ آگوستا اون رو کاملا میشکونه و داغون میکنه. دیگه هیچ کسی رو نداشته، دیگه کاملا تنها بوده و با این تربیت بدی که داشته باید توی جامعه زندگی میکرده. ادگین توی مراسم خاکسپاری آگوستا انقدر اشک میریخته که دور و بریا میگفتن اد مثل یه بچه‌ای میمونه که مادرش رو از دست داده و مثل یه بچه اشک میریزه، نه مثل یه آدم 39 ساله. بعد از مرگ آگوستا اد تصمیم میگیره همه اون جاهایی که آگوستا توی خونه رفت آمد میکرده رو ببنده و قل و زنجیر کنه، مثل اتاق خواب، مثل اتاق پذیرایی، مثل سالن طبقه پایین. و خود اد هم
توی اتاق کوچیک کنار آشپزخونه زندگی میکرده. گفته میشه کل خونه بعد از یه مدتی پر از آشغال میشه و به هم میریزه، به غیر از جاهایی که آگوستا توش رفت آمد میکرده. اد توی اون زمان دیگه کاملا تنها شده بود، کسی اونو بیرون مزرعه نمیدید مگه وقتهایی که بره به شهر و کارگری کنه تا پولی به دست بیاره. از سال 1947 به بعد اد شروع میکنه رفتن به قبرستان‌ها و شبا هم میرفته سر قبر آگوستا و باهاش صحبت میکرده. بعد از یه مدت شروع میکنه گشتن روزنامه ها و نگاه کردن آگهی های فوت، البته نه هر آگهی، فوت زنهای مسنی که شبیه آگوستا مادرش بودن. اد با دیدن این آگهی های دفن متوجه میشده که زمان خاکسپاری اون زنهای مسن که شبیه آگوستا مادرشن کیه و بعد از اینکه اونها رو دفن میکردن میرفته قبر اونها رو باز میکرده، اون جسدها رو بیرون میکشیده و با اون جسدها میرفته خونه. اد گاهی اوقات جسد کامل اون زنها رو با خودش میبرده و گاهی هم تیکه هایی از بدن رو که احتیاج داشته با خودش میبرده. توی دنیا خیلیا بر این عقیدن که اد میخواسته یه لباس با پوست زنهای مسن که شبیه مادرشن بدوزه و وقتی که اون لباس رو میپوشیده حس کنه که داخل مادرش آگوستاه. ولی اد زیاد نمیتونسته این جسدها رو بدزده، چون این جسدها بعد از یه مدتی تجزیه میشدن و بو میگرفتن و اد نمیتونست اون لباسی که میخواد رو با پوست اینها بدوزه. از اون طرف یه سری نگهبان هم توی قبرستان ها وجود داشت که اد میدونست اگر به این کارش ادامه بده دیر یا زود گیر میفته، پس تصمیم به یه کار دیگه میگیره. بنابراین میرسیم به یه خانومی به اسم مری یه خانومی بود که 3 بار ازدواج کرده بود و از این 3 بار ازدواجش یه بچه هم داشت که این بچه رو داده بود به سرپرستی یه خانواده دیگه. و همینطور مری بیرون شهر یه بار هم داشته و همینطور شکارچی‌ها و رهگذرها می اومدن توی بارش و مشروب می‌خوردن. از طرف دیگه حرف زدن مری هم خیلی خاکی طور بوده، زیاد شوخی می‌کرده و توی شوخی‌هاش هم از فوش استفاده می‌کرده. خب همه این ازدواج‌هایی که مری انجام داده، بچه‌شو به سرپرستی کس دیگه داده یا حتی طرز حرف زدنش میدونیم برخلاف عقیده مذهبیه که اد داره و برخلاف عقایدیه که مادرش آگوستا بهش یاد داده و از نظر اد مری یک کافره. بنابراین یک روز اد میره دم مغازه مری وای میسته تا همه مشتری ها از اونجا خارج بشن و وقتی که آخرین مشتری بیرون میاد اد داخل بار میشه. مری بهش میگه ما داریم بار رو تعطیل میکنیم و وقت تعطیل کردن مغازه است، اما اد اصلا به حرفهای مری گوش نمیده. اون میره کنار مری وای میسته، اسلحه خودش رو در میاره و یه گلوله تو سر مری شلیک میکنه و اونجا مری رو به قتل میرسونه. ادگین جسد مری رو با خودش میبره مزرعه. توی مزرعه یه مکانی داشتن برای سلاخی کردن حیواناتی که شکار کردن. اد مری رو میبره اونجا، جسد مری رو سر و ته از قلاب‌های سخت آویزون میکنه و مثل یه حیوان داخل بدن مری رو خالی میکنه. خبر ناپدید شدن مری مثل بمب توی شهر میچرخه. یه عده میگفتن که از سبک زندگی مری مشخصی که یه مردی رو پیدا کرده و باش فرار کرده، ولی یه عده دیگه میگفتن توی مغازش رد خون وجود داره، شاید بلایی سرش اومده که گم شده. اما اد یکی از این مکالمه ها رو میشنوه و با شوخی برمیگرده میگه که مری شبا تو خونه من میمونه، مری توی خونه من زندگی میکنه. اما کسی حرف اد رو جدی نمیگیره. همه اینجوری بودن که اد داره واسه خودش یه چیزی میپرونه دیگه. چند سال که از گم شدن مری میگذره، یه زن دیگه هم توی شهر پلینفیلد گم میشه. یه زن 58 ساله به اسم برنیس یه خانومی بود که شوهر خودش رو از دست داده بود و 2 تا هم بچه داشت که یکی از بچه‌هاش به اسم فرانک خیلی توی شهر شناخته شده بود و همه بهش احترام میذاشتن. حالا چرا بهش احترام میذاشتن؟ چون اون یه افسر پلیس بود. بچه‌ها برنیس هم مثل مری بیزینس خودشو داشته، اونم صاحب یه مغازه سخت افزار فروشی بوده. میرسیم به 15 نوامبر سال 1957، روزی که اد میره مغازه برنیس و شروع میکنه صحبت کردن. از قضا اون روز فرانک پسر برنیس هم توی مغازه بوده. اد خیلی از برنیس خوشش میومده، انگاری که برنیس خیلی شبیه آگوستا مادر اد بوده. بین صحبت‌هایی که توی مغازه داشته رد و بدل میشده، فرانک برمیگرده به اد میگه که فردا آخر هفته است و من قراره که برم شکار. البته
به غیر از فرانک تمام مردهای شهر قرار بوده که برن شکار، چون همونطور که اوایل ویدیو گفتم برای به دست آوردن غذا توی اون دوران همه شکار میکردن. توی این بین اد به فرانک میگه خب منم مثل بقیه میخوام فردا برم شکار، اما قبلش دوباره برمیگردم مغازه شما چون میخوام یه واگن ضد یخ بگیرم. اینو میگه و میره. فردای اون روز یعنی 16 نوامبر اد طبق قرارش میاد دم مغازه برنیس، ماشینشو پشت مغازه پارک میکنه و وارد مغازه میشه. اد در مغازه رو قفل میکنه، یه اسلحه کالیبر 22 روی دیوار بوده، اونو ور میداره، گلوله های خودش رو داخل اسلحه میذاره و به سر برنیس شلیک میکنه. دقیقاً برنیس رو هم مثل مری به قتل میرسونه. ادگین جسد برنیس رو میذاره صندوق عقب ماشینش و دوباره برمیگرده توی مغازه و $41 هم از دخل مغازه دزدی میکنه. از اونجایی که اکثر مردم اون روز رفته بودن به شکار، کسی متوجه غیبت برنیس نمیشه، اما فردا که میبینن برنیس مغازه خودش رو باز نکرده نگرانش میشن و بلافاصله خبر هم به پسرش فرانک که یه افسر پلیس بوده میرسه. فرانک ساعت 5 عصر میره دم مغازه مادرش برنیس و در مغازه رو میشکونه و وارد مغازه میشه. فرانک میبینه که کل مغازه به هم ریخته شده و صندوق پولها هم درش بازه، چون اد از اونجا دزدی کرده بود دیگه، و کلی خون هم کنار صندوق پول ریخته شده. از اونجایی که فرانک خودش یه افسر پلیس بوده شروع میکنه تحقیق کردن. اون میدونسته که مادرش یه دفتر داره که وقتی یه کالایی رو میفروشه اسم اون کالا و اسم اون خریدار رو داخلش مینویسه. فرانک اون دفتر رو چک میکنه و متوجه میشه آخرین نفری که از مادرش خرید کرده ادگین بوده که یه واگن ضد یخ خریده. فرانک بلافاصله این مدارک رو نشون میده به پلیس‌های دیگه‌ای که اونجا حضور داشتن و پلیس‌ها شروع میکنن دنبال ادگین گشتن. یه عده شهر رو میگردن و یه عده هم میرن سمت مزرعه ادگین. در نهایت پلیس‌ها ادگین رو توی یه رستوران در حال شام خوردن پیدا میکنن. بلافاصله راجع به برنیس ازش سوال میکنن، اما اد جوابی نمیده، میگه من ازش خبری ندارم، اما درجا همونجا دستگیرش میکنن. اون تیم دوم پلیسی که داشتن میرفتن سمت مزرعه اد وارد مزرعه میشن و یادتونه گفتم توی مزرعه یه مکانی وجود داشت که حیوانات رو سلاخی میکردن، حیواناتی که شکار کرده بودن و اد هم جسد مری رو اونجا برده بود. پلیس‌ها وارد اون مکان میشن و وقتی که چراغ قوه میندازن میبینن جسد بدون سر برنیس از قلاب‌های سخت آویزون شده. یه شکاف از گردن تا پایین تنه برنیس وجود داره، دقیقاً مثل قصابی‌ها که میخوان داخل بدن حیوانات رو تخلیه کنن. پلیس‌ها از دیدن جسد برنیس انقدر وحشت زده میشن که درخواست پشتیبانی میکنن و 10 تا افسر پلیس دیگه هم توی صحنه حاضر میشه. افسرها تصمیم میگیرن که وارد خونه ادگین بشن و اونجا رو هم بررسی کنن که در آینده اسم این مکان رو میذارن خانه وحشت ادگین. پلیس‌ها به محض ورودشون توی خونه کلی چیزهای عجیب و وحشتناک پیدا میکنن، مثل جمجمه‌های انسان و جمجمه‌های اره شده انسان که ادگین با اونها کاسه سوپ درست کرده بود. پلیس‌ها یه صندلی پیدا میکنن که روکشش از پوست انسان‌ها ساخته شده بود. اون طرف خونه اد یه آباژوری که با گوشت انسان ساخته شده بود وجود داشت. یه جعبه توی خونه وجود داشت که داخلش بینی انسان گذاشته شده بود و حتی ادگین یه کمربند با نوک سینه زنها دوخته بود. دوباره یه میله اونجا وجود داشت که با لب‌های انسان تزیین شده بود. حتی یه جعبه زیر تخت ادگین وجود داشت که داخلش پر از واژن خشک شده زنها بود که بعدها مشخص میشه 2 تا از این واژن‌ها متعلق به دخترهای 15 ساله است. توی اون حین یکی از افسرهای پلیس یک کیف پیدا میکنه که از لای اون کیف تارهای مو بیرون زده بود. کنجکاو میشه، در کیف رو باز میکنه و میبینه که اون تارهای مو متصل شده به صورت کنده شده یه زن که از قضا اون زن رو هم میشناخته. اون صورت مری بوده که شبیه یه ماسک در اومده بود. روی دیوارهای خونه ادگین 9 تا صورت کنده شده زن وجود داشته که مثل صورت مری کنده شده بودن و به شکل ماسک در اومده بودن. دوباره توی خونه یه شلوار پیدا میکنن که از پای انسان ساخته شده بود و یه دستکش که کاملا از پوست انسان دوخته شده بود. ادگین حتی یه گردنبند با زبان انسان ساخته بود و چیز وحشتناک دیگه این که با استخوان اجساد قاشق و چنگال درست کرده بود برای غذا خوردن.
بچه‌ها اد انقدر روانی بود که حتی سینه یه زن رو به جای زنگ خونه جلوی در ورودی خونه وصل کرده بود. پلیس‌ها داخل یخچال خونه اد کلی ارگان‌های بدن پیدا می‌کنن و یه قلب هم که داخل قابلمه پر از آب روی اجاق بودن پیدا می‌کنن و چیز جالب دیگه این که توی تمام دکوراسیون و دیزاینی که اد برای خودش درست کرده بود تماماً با پوست زن‌ها بوده و هیچ پوست مردی توی خونه وجود نداشته. پلیس‌ها همه اون وسایل و اقلامی که از خونه اد پیدا کرده بودن رو جمع‌آوری میکنن، با خودشون میبرن تا روشون آزمایش انجام بدن و اونها رو بایگانی کنن و از تمام اون اقلام عکس هم میگیرن، ولی اجازه انتشار اون عکس‌ها رو به عموم مردم ندارن. اما بعدها طبق صحبت‌ها و توضیحاتی که پلیس‌ها داده بودن یک سری از این اقلام رو بازسازی کردن، نه با پوست انسان ولی تقریبا شبیه همون اقلام، و این عکس‌هایی که توی اینترنت وجود داره عکس‌های بازسازی شده است. اما با این حال یک سری عکس واقعی هم از سمت پلیس بعدها منتشر شده که الان در دست عمومه. بازجویی‌های ادگین شروع میشه و 9 ساعت این بازجویی طول میکشه. حتی از اد آزمون دروغسنج هم میگیرن و بهش میگن که شاید توی این مدت هم یه سری زن توی شهر گم شدن، کار تو بوده. حتی توی آزمون دروغسنج هم یک سری از اسمها تایید میشن، اما مدرکی دال بر این که این قتل‌ها کار اد بوده وجود نداشته. البته که آزمون دروغسنج پایه علمی نداره و 100% نمیشه بهش اکتفا کرد. توی این زمان پلیس‌ها فکر می‌کردن تمام اون اقلامی که توی خونه اد وجود داشته از مقتولین ادگینه. اما ادگین توی بازجوییش میگه این شهر 3 تا قبرستون داره و من این بدنها رو از داخل قبرها بیرون کشیدم و اون اقلام رو ساختم. ادگین توی ادامه بازجوییش میگه این واژن‌هایی که من بریده بودم رو به آلت خودم میچسبوندم و لباس زنونه هایی که با پوست انسان ها ساخته بودم رو میپوشیدم و توی خونه راه میرفتم، انگار که اد با جنسیت خودش مشکل داشته که این کارها رو انجام میداده. توی منابع گفته شده که ادگین اصلا از این کارهاش پشیمون نبوده و انگار که اصلا نمیدونسته کارش اشتباهه و خیلی نرمال راجع به اینها صحبت میکرده و خیلی دوستانه داشته با پلیس همکاری میکرده. با اینکه اد به دزدیدن 9 تا جسد از قبرستان اعتراف میکنه، نمیخواسته به اون 2 تا قتل خودش اعتراف کنه، اما انگار یکی از افسرهای پلیس انقدر از دستش عصبی میشه که چند بار سر ادگین رو روی میز میکوبه که این کارش هم غیرقانونی بوده و در نهایت اد به 2 تا قتل خودش هم اعتراف میکنه. اما بعدها به خاطر اینکه اون افسر پلیس سر ادگین رو روی میز کوبیده بود، اعترافاتش مطرح نمیشه، چون که اعتراف به وسیله خشونت اعتباری نداره. توی همون زمان یه کاراگاه ناشناس به رسانه‌ها میگه که انگیزه اد از این کارهاش علاقه زیادش به مادرش بوده. اون میخواسته با تیکه بدن زنها مادر خودش رو بازسازی کنه. توی 21 نوامبر سال 1957 اد به تمام جنایاتش اعتراف میکنه، اما میگه که من حالت عادی نداشتم و جنون دارم. به خاطر همین یک دکتر روانپزشک 1 ماه روی اد آزمایش انجام میده و متوجه میشه که اد شیزوفرنی داره و صداهای عجیب و غریب هم توی سرش میشنوه. در نهایت قاضی اعلام میکنه که اد دیوانه است و صلاحیت حضور توی دادگاه رو نداره. به خاطر همین میفرستنش بیمارستان روانی که مخصوص جنایتکارهای دیوانه است. از اون طرف هم مزرعه ادگین و خونه اون تبدیل شده بود به مکان توریستی، اما مردم از این قضیه ناراحت بودن. اونها میگفتن که این خونه نفرین شده است. در نهایت پلیس‌ها تصمیم میگیرن که مزرعه و خونه ادگین رو برای حراج بذارن، اما همون روز یه آتش‌سوزی مشکوک اتفاق میفته که هیچ وقت منبع این آتش‌سوزی هم شناسایی نمیشه، اما مردم شهر خوشحال میشن از اینکه این خونه و این مزرعه برای همیشه نابود شده. اد تا سن 62 سالگیش توی اون مرکز روانی میمونه تا اینکه بالاخره دکترها اعلام میکنن که حالش بهتر شده و صلاحیت حضور توی دادگاه رو داره. این دادگاه‌ها 9 روز طول میکشه و در نهایت ادگین گناهکار اعلام میشه و دوباره برش میگردونن بیمارستان روانی که تا آخر عمرش توی اون مرکز روانی بستری بشه. ادگین توی اون مرکز روانی میمونه تا اینکه توی 26 جولای سال 1984 به علت نارسایی قلبی توی سن 77 سالگی فوت میکنه و جسد اون رو کنار مادر و پدر و برادرش به خاک میسپارن. اما این وسط مرگ برادر ادگین یعنی هنری خیلی مرموز باقی موند و
راجبش توی دادگاه صحبتی نشد. و در آخر ادگین الهام بخش کلی فیلم و سریاله، مثل پرونده قبلیمون که راجب گری بود که الهام بخش فیلم سکوت بره هاست. ادگین هم یکی دیگه از قاتلینیه که برای فیلم سکوت بره ها ازش الهام گرفتن و فیلم دیگه‌ای که از ادگین الهام گرفتن و معروفه فیلم صورت چرمیه. به پایان یکی دیگه از پرونده هامون رسیدیم و یه تشکر اساسی از اونهایی که انرژی دادن، کامنت گذاشتن، لایک کردن و برام مثل یه خانواده کوچیک میمونن. اگه تا اینجای ویدیو با من همراه بودی، خوشحال میشم که منو سابسکرایب کنی و به این خانواده کوچیک ملحق بشی که هم یه دلگرمی و هم یه حمایت بزرگی از منه. امیدوارم حالتون همیشه عالی و بمب باشه. تا یه پرونده دیگه، خدافظ.